عمر خیام. عمر خیام فیلسوف، ریاضیدان، متماتیک و شاعر مشهور تاجیک و فارس. خیمه خیام. بخش خیمه خیام با مقصد شناسایی بیشتر به جهان اندیشه ها و پند گرفتن از اندرزهای حکیمانه این پیر خرد تهیه می گردد. در دهر کسی به گل عذاری نرسید، تا بر دلش از زمانه خاری نرسید. در شانه نگر که تا به صد شاخ نشد، دستش به سر زلف نگاری نرسید. هر صبح که روی لاله شبنم گیرد، بالای بنفشه در چمن خم گیرد. انصاف مرا ز غنچه خوش می آید، گر دامن خویشتن فراهم گیرد. با مردم پاک باز و عاقل آمیز، از نااهلان هزار فرسنگ گریز. گر زهر دهد تو را خردمند، بنوش، ور نوش دهد ز دست نااهل بریز. پیوسته ز گردش فلک غمگینم، با طبع خسیس خویشتن در کینم. علم نه که از سر جهان برخیزم، عقل نه که فارغ ز جهان بنشینم. خیمه خیام.